به دوستای عزیز، عامترین اشتباهاتی که در حرف یا در صدای W و صدای R وجود دارد با ما درست بسازید. تا آخر ویدیو ما را همراهی نمایید. سلام دوستان عزیز، امیدوارم که درست صحتمند باشین، از صحت کامل برخوردار باشین. خوش آمدید دوباره با من محمد الله دانشیار به اولین جلسه درس پرونانسیشن ورکشاپ. در این جلسه ما در رابطه با عامترین اشتباهاتی که در ساوندهای W و R وجود داره میپردازیم. تا آخر ویدیو ما را همراهی نمایید. خب دوستان عزیز، خوش آمدید به اولین جلسه درس پرونانسیشن ورکشاپ. در این اولین جلسه ما قسمی که قبلا هم معرفی کردیم، گفتیم ما دو تا ساوندهای خیلی مهم هستن، پر استفاده هستن و همچنان زیادتر یک از اشتباهات رایج در میان نان نیتیو اسپیکر ها هست، مورد بحث قرار میدیم. او عبارت از R و همچنان حرف W می باشد. دوستان عزیز، اول در رابطه با حرف R گپ میزنیم. ما به خاطر ارتیکولیشن حرف R دو چیز ما باید مد نظر بگیریم. Your mouth and lips come forward and you have to move your tongues your back. You have to move your tongues back. دوست همیشه که ما یک کوشش باید بکنیم که یک لب خود ما باید پشت سر باید بک ببریم و همچنان در هنگام تلفظ کردن ما نباید فلاپ آر باید بکشیم، بلکه باید بگیم پس نمیگیم آر. پس در هنگام پرونانسیشن و تلفظ کلماتی که ما میکنیم، پس ما باید چی بگیم؟ ما باید لب خود و همچنان لب خود باید راوند بکنیم. پس و همچنان تانگز خود باید بک ببریم. Do not say R. It's not R. How should we say? We have to say like Let's have example. به اینکه در مثال ببینیم چگونه. مثلا لغت داریم rock. در این لغت ما نمیگیم راک نیست، فلاپی آر نیست، بلکه باید چی بگیم؟ انترپشن نمیریم وقتی زبان خود مثلا بچسبونیم پس لیت داون بکنیم، پس بلکه چی بگیم؟ راک یعنی راک. لغت دوم رپ. لغت سوم ریچ. لغت بعدی rich. round. roaster. لغت بعدی rash. rear. Repeat after me guys. Rock, rep, reach, and more on. You have to just keep your practicing. چطور کوشش بکنین که تمرین بکنین. با تمرین کردن میتونین تلفظ خود جور بکنین و زیادتر چه بکنین. از فراموش نکنین دوستان عزیز که وقتی در کلمات تلفظ میکنین، اگه حرف آر داریم پس بیشتر متوجه باشین که بلکه آر نگوین، بلکه باید چی بگیم؟ ساوندی که ما باید در اونجا ایجاد بکنیم باید چی باشه؟ باشه. هنگامی که اگر ما آر در وسط کلمات داشته باشیم ما باید چقدر تلفظ کنیم. Let's have example. به مثال متوجه باشیم دوستان عزیز. ما مثلا میگیم very. بسیار دوستان میگه very. نه، ما باید دو حرف به یاد داشته باشیم. یک و داریم که پس در این قسمت متوجه باشیم که ما میگیم very. Do not say very. No, very. We have to say like what? Very. And then we have direction. Next word we have arrange. Correct. Marry. Graduate. Or garage. And the last word we have zero. دوستان عزیز کار بکنه اسپشت من very. Direction. Arrange. Correct. Next we have marry. Graduate. Garage. And the last word we have zero. Do not forget to practice a lot.
While we have or at the end of the words, let's have them. هنگامی که اگر آر ما در اخیر جمله داشته باشیم ببینید دو سه چیز میگیم car car car. نمیگیم کار. چی میگیم؟ car car. همین قسم far far far. بلکه نمیگیم far far نمیگیم. چی میگیم؟ far far. star star star. door door door. beer beer beer. for for for. fear fear fear. Let's have practice. You have to repeat after me. Car car. far far. star star. door door. beer beer. for for. fear fear. دوستان عزیز اگر ما آر در آغاز جمله داشته باشیم در وسط جمله و همچنان در آخر جمله پس کوشش بکنید که بگونه ار تلفظ کنید. پس در هنگام تلفظ نگید که آر بلکه باید چی بگیم؟ ار این بهتر و خوبتر میه که ما میتوانیم یک قسم مثلا باید مانند خارجی صحبت بکنیم. مثلا نمیگیم امریکن. چی میگیم؟ امریکن امریکن امریکن. پس آر اگر ما در وسط داشته باشیم چه در آخر چه در اول جمله پس باید بگوییم ار تلفظ کنیم. Let's practice them in the sentence. بگید در جمله ما تمرینش بکنیم. The round rooster rushed into the wrong road. Again, the round rooster rushed into the wrong road. نمیگیم the round rooster بلکه میگیم the round rooster rushed into the wrong road. The round rooster rushed into the wrong road. یعنی بود در رابطه با تلفظ حرف آر. خب اینال آر بلینز میگیم. آر بلینز چی هست؟ هنگامی که کلمه حرف آر با یک کلمه دیگه پیوند میشه و strongest sound می داشته باشه اون رو ما آر بلینز یاد میکنیم. The R blinks همیشه باید داشته باشین که زیادتر لبس خود راوند باید بکنیم. مثلا حرف R اگر در آغاز جمله باشه R blinks اگر ما در آغاز جمله داشته باشیم ببینید دوستان عزیز ایجادتر strongest sound با خود می داشته باشه. مثلا training training. اینا رو نمیگیم training. چی میگیم؟ training training training. دیگه داریم trust trust trust. دیگه داریم great great great. tropical tropical tropical. bring bring bring. grant grant grant. این حرف آر اگر با دیگه حرف دیگه بلند شود strong sound برای ما چی میکنه؟ ایجاد میکنه. و همین قسم اگر در وسط جمله داشته باشیم این are blends in the middle of the sentence داشته باشیم in the middle of the word داشته باشیم همه مقصد باید تلفظ میکنیم. subtract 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 نمیگیم subtract. waitress waitress waitress. Australia Australia Australia. nutration nutration nutration. همه میگیم که compress compress compress. introduce introduce introduce. شاطر پرکتیس بکنین. این هم بود در رابطه با حرف ساوند آر که برای شما گفتیم.